ما میخوایم امشب از غضب خدا صحبت بکنیم. از غضب خدا صحبت بکنیم یعنی چی دوستان من؟ از اون جاهایی که مامان ناراحت میشه. مامان اسمش روشه، مامانه، کلی محبت توشه. خب بعضیا نمیفهمن خدا اسمش روشه، کلی محبت توشه. خداست. من میخوام حرفای تند خدا و شاید تندترین حرف خدا در قرآن رو امشب برای شما بخونم و شما بگید که آیا این جز از سر محبت خداست به بندگان خودش؟ جز از شدت محبتشه؟ اصلا من خودم انتظار نداشتم خدا اینقدر عاشق انسان ها باشه. خب آقایون همه معتقدید به این که خدا دوستمون داره؟ بله؟ حالا مرگ بر انسان بگه خداوند متعال در قرآن، برداشتتون چیه؟ مثل اون جیغ مادر، جیغ بنفش مادر برای اینکه اون بچه رو حفظ کنه. این دوستش داره. شما حداقل پرش یه هفته با این آیه قرآن میتونید گریه کنید. گریه، صفا، حال، پرده ها همه از جلو چشمتون بره کنار. میفرماید که قتل الانسان و ما اکفره، مرگ بر انسان، کشته باشد انسان، بمیرد این انسان از بس کفر میورزد. مرگ بر انسان، تو خالق انسانی، فتبارک الله احسن الخالقین، تو به خودت تبارک الله میگی به خاطر خلقت انسان. بعد مرگ بر انسان، خب این معلومه که این اثر عشقشو داره میگه. مرگ بر انسان منظورش چیز دیگه است. خدای با عظمت به هم ریخته. چرا کفر میورزه؟ آقا جون الهی دورت بگردم، کفر نورزه یعنی چی؟ خب نعمتهای منو ببینه، محبت منو ببینه، این همه راههایی که براش باز کردم ببینه. چرا نمیبینه اینا رو؟ خب معلومه خدا غضبناک میشه. و چقدر خوشبخته کسی اینو بفهمه که تو از شدت محبتت گفتی مرگ بر انسان. میفرماد فاذا لقیتم الذین کفروا فضرب الرقاب، وقتی مواجه شدید با کسانی که کفر ورزیدن، یعنی اومدن با شما بجنگن، فضرب الرقاب، گردنها رو بزنید. برای چی خدا اینقدر خشن دستور میده؟ چون از کفر بدش میاد. علتش رو آیه بعد توضیح میده. میفرماد والذین کفروا فتعسا لهم، کسانی که کفر ورزیدن هلاک بشن، نابود بشن، مرگ بر آنان. نه اینکه او از کفر بدش بیاد به دلیل سلیقه شخصی پروردگار عالم. بله خدا سلیقه شخصیش میتونه حاکم باشه بر همه عالم، ولی اونم به خاطر ماست. اونم به خاطر اینکه بشر رو ساخته فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، بیاد بیشینه پیش خدا میگه من تو رو برای چه لذت‌ها و نعمت‌هایی آفریدم. بارها تو قرآن خداوند متعال از انسان گله میکنه که انسان کفوره، خیلی ناسپاسه. خداوند متعال چرا با کافران، با کفر اینقدر بده؟ برای اینکه محبت داره به ما، برای اینکه میبینه شما با کفر راه رو بستی. بابا راه رو باز بذار، راه سعادت، راه خوشبختی، راه لذت، راه شیرین شدن حیاتت، حیات طیبه، راه قدرتمندی، باز بذار اینا رو. راه این که برسی به قدرت خلقت، مثل خدا خلق کنی. اصلا این راه رو برای خودت باز بگذار، برای دیگرانم نبند این راه رو.